دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. خانم بزرگ اسبشو کوبید به زمین و عصبانی گفت: خوبه اینقدر زنم نکن. گفتم بیاد اینجا تو عمارت، من تنها شبا میترسم بخوابم. حشمت خان نگاش کرد و گفت: 5 تا بچه من اون طرف بی مادر و عزادار افتادن. آشتی بیاد اینجا. اونور که طاووس هست. حشمت خان عصبانی چرخید و پوزخندی زد. شما سر زور با من حرف زدید، من گفتم نه. دیگه واسه چی آشتی رو میارید اینجا؟ خانم بزرگ تو پا انداخت تو زمین من و گفت: آشتی خودش راضیه. گفتم: راضی به چی هستم خانم بزرگ؟ به این که طاووس بیا زندگی صنمو جمع و جور کنه. یعنی چی؟ من نمیفهمم. برای چی اون باید جمع کنه؟ خانم بزرگ، کفن ماه صنم هنوز خوش نشده. چی میگی؟ صدای خانم بزرگ بالا رفت. بس کن حشمت، نذار دهنم باز بشه. در حالی که گیج شده بودم گفتم: من که نمیفهمم چی میگید حشمت خان. اما هنوز عزای آقا بزرگ تموم نشده، چه برسه به ماه صنم. تو اگه حشمتو دوست داری همین امشب وسایلتو میاری تو این عمارت. گفتم: برای چی؟ مگه خونه زندگی خودم چشه؟ خانم بزرگ صورتشو برگردوند و با ناراحتی گفت: خوب دختر پاشو جای مادرش گذاشته. چند شب سرشو جای دیگه گذاشته رو زمین، بعد یهو اومده میگه من آبستنم. پسر منم زود باور. گفت این بچه منه. برگشتم و به حشمت خان نگاه کردم و فهمیدم که این اولین بار نیست که این حرفا رو میشنوه. و یهو جوش آوردم و گفتم: خانم بزرگ، نذاری دهن منم باز بشه. شما بودید که با همین حرفا مادرمو کردید زیر گل و الان هم دقیقاً دارید همون بلا رو سر من میارید. میارم چون دختر همون مادری. نخیر خانم بزرگ، چون شما پاتون لب گوره ولی هنوز دست از اخلاقتون بر نداشتین. دیگه ارث و میراث مجید خان که تقسیم شد. چی میخواستید که نگرفتید؟ خانم بزرگ رو کرد به حشمت، هیچی بهش نمیگی؟ چی بهش بگم مادر؟ شما که خوب با اخلاق خودش و مادرش آشنایی. یعنی اجازه میدی هر چی میخواد بگه؟ حشمت برای ختم قائله دستشو بالا برد و گفت: خانم بزرگ، ممنونم که به فکر منید، ولی من زن دارم و زنم هم بلده چجوری زندگی منو رو به راه کنه. از پس بچه‌ها من برمیام، نگران نباشید. و دست منو کشید و به سمت عمارت خودمون رفتیم. تا برسیم در عمارت گفتم: تو چجوری فهمیدی من اینجا؟ رفتم عمارتت نبودی. دیدم طاووس داره سرلخت میچرخه، گفتم لابد مادرم اومده سر تو رو گرم کنه. واسه همین اومدم دنبالت. گفتم: واقعا مشکل خانم بزرگ با من چیه؟ اصلا نمیفهمم. هیچی. دوست داره یکی از خانواده خودش تو خونه زندگی من بدوله. اینو گفت و حسابی تو هم رفت. دستشو محکم فشار دادم و گفتم: باشه عزیزم، حالا اینقدر هرس نخور. با شنیدن حرفم یه دفعه ایستاد و ناراحت به آسمون نگاه کرد. خدایا، میونه این همه گرفتاری زن گرفتم فقط قوزه بالا قوزه. این دیگه چه وضعیتی که خانم بزرگ برام راه انداخته. به خدا دیگه خسته شدم. گفتم: حشمت، کاش خسرو خان بود. شما دوتا خوب با هم از پس این مردم برمی اومدین. نگاهم کرد و ناراحتیش بیشتر شد. میدونی چیه آشتی؟ رابطه بین من و خسرو رو من خراب کردم با اشتباهات خودم. گفتم: ببخشید، حالا که نیست. حرف منم بیجا بود. اصلا شما تنهایی هم از پسش برمیای. من مطمئنم. خیلی خوب، بریم شام بخوریم. دست حشمتو گرفتم عقب‌تر بایسته و خودم یهویی در رو باز کردم. طاووس بچه بغل بدون روسری و شلوار با دامنی که مچ پاش کاملا بیرون بود وسط خونه من ایستاده بود. دست به کمر زدم و اخمی انداختم به صورتم و گفتم: مگه اینجا مطرب خونه است که پراپاچه سفید تو انداختی بیرون مشتری پیدا کنی؟ حشمت خان اومد کنارم و طاووس دست پاچه شد. خانم شمایید؟ پس کی باشه؟ حشمت خان؟ بله. یعنی نه. بچه یهو رو شلوارم بالا آورد، درش آوردم. بعد دیدم کسی تو عمارت نیست، واسه همین نشستم روی صندلی. گفتم: من بعد از این چاقت سر میکنی. دامنت هم باید بلند باشه و این بقیه کارگرای این عمارت میری و میای. فهمیدی؟ بله. حالا بزن به چاک. گشنتم هست، بچه رو بده کلثوم و خودت برو تو اتاق کارگرا شام بخور. چشم خانم. طاووس بچه ها رو گرفت و رفت بیرون. حشمت با خنده پشتم زد و گفت: زهر ترکش کردی بیچاره رو. زبون دختر بند اومد. عصبانی و با قیس گفتم: زپرتی، فکر کرده میتونه بیا سر خونه زندگی من آبارشه.
این دفعه موهاشو دونه بدونه با همین دستای خودم میکنم. حشمت خان با یه لبخند بامزه و با نمک گفت خیلی خوب، حالا شیر نشو. تو الان 2 نفری. این رگ حسادت و جنگی بودن تو هم میدی به بچه؟ گفتم دست شما درد نکنه. من جنگی و حسودم. نشست اونور میز و گفت نه خیر، خدا نکنه. اما یه رگی دارید که گاهی اوقات میگیره. لامصب اگه گرفتم دیگه ول نمیکنه. اینا رو با لهجه غلیظ میگفت و من نتونستم جلوی خندمو بگیرم. نشستم کنارش و تو بشقابم غذا ریخت. آهان، حالا ول کرد. بیا یه چیزی بخور، بچم ضعف کردون تو. گفتم حشمت خان، چقدر پدر بودم به شما میاد. چقدر خوشحالم که اون مرد بی خیال و بی عرضه‌ای که فکر می‌کردم نبودید. و صورتشو بوسیدم و آهسته بغلش گرفتم. حشمت خان دست نوازشی روی کمرم کشید و گفت یه جوری قربون صدقم میری، دوست دارم 24 ساعته بمونم پیشت. بوسیدمش و رفتم اون طرف میز نشستم و به غذا خوردنمون ادامه دادیم. میز که جمع شد، خدمتکار واسمون سینی تنقلات آورد و منم رفتم رو صندلی کنار دستش نشستم که حشمت گفت میگم آشلی، تو ویاری چیزی نداری؟ چطور مگه؟ آخه هیچ وقت نمیگی چی هوس کردی. چشم و ابروی اومدم و گفتم بگم چی هوس کردم؟ بگو. تو رو. یهویی برق شیطنتو تو چشماش دیدم و دستشو برد زیر زانو. اون یکی دستشو هم برد پشت کمرم و منو از روی صندلی بلند کرد. صورتمو بوسید و گفت ای به روی چشمم. و تا طبقه بالا و اتاق خوابمون رفتیم. اونجا هم مثل ملکه ها منو روی تخت نشوند و بوسه بارونم کرد. حشمت طوری با من توی جمع و تو خلوت رفتار میکرد که انگار تنها زن روی زمین منم و اون سالهاست که عاشق منه. شاید هم واقعا همینطور بود و عشقی که مادرم داشت بعد از 20 سال داشت به من بروز میداد. هرچی که بود من با حشمت خوشحال بودم و واقعا عاشقش بودم. روزهای بعدی عمارت در آرامشی بی سابقه به سر میبرد. دخترای ماسنم گهگداری برای دیدن بچه‌ها به خونه ما می اومدن و طاووس با اون سر و زبونش تونسته بود همه رو جذب خودش کنه. اما نمیدونم چی تو وجود اون دختر بود که منو خیلی نگران میکرد و اگه میتونستم تا الان 1000 بار عذرشو خواسته بودم. حشمت ازم میخواست بهش اهمیت ندم و فقط از کمکش استفاده کنم تا بتونم خودم بیشتر استراحت کنم. یادمه تقریبا توی ماه 5 افتاده بودم که سالگرد خسرو ربابه نزدیک شد. بعد از سالگردم با جهیزیه که توی این مدت برای ایران دو تدارک دیده بودیم اونو فرستادیم خونه بخت. البته تو روستا هیچ جشنی گرفته نشد و فقط توی رشت از سمت خانواده شوهرش مراسم گرفتن. حالا دیگه من مونده بودم و 4 تا بچه قد و نیم قد از شوهرم با شکمی که دیگه کم کم بالا اومده بود و تمام توانم رو ازم میگرفت. خانم بزرگ بعد از عروسی ایران دخ سیاهشو از تن بیرون آورد و به همه اهل عمارت دستور داد تا سیاه در بیارن. نمیدونم چه نقشه‌ای تو سرش بود، ولی هرچی که بود منو حسابی میترسون. 1 ماه از عروسی ایران دخ میگذشت تا اینکه متوجه شدم تو عمارت روبرویی چند تا مهمون داریم. کارگرا میرفتن و میومدن و دائم در حال پذیرایی بودن. اون روز حتی طاووسم با بچه‌ها رفته بودم به عمارت خانم بزرگ و فقط من بودم که داشتم چیزی رو نظاره میکردم که قرار بود زندگیمو بسوزونه. حشمت خان که عصبانی از اتاق مادرش بیرون اومد فهمیدم چیز خوبی نیست. لکو لکونا رفتم توی حیاط. با ورودم به حیاط پیرزن و پیرمردی از خونه خارج شدن. سر و وضع لباسشون شبیه بقیه مردم روستا بود و اصلا شبیه شهرنشینا یا عیونزاده ها نبودن. همینطور داشتم نگاهشون میکردم که مرد به دست و پای حشمت افتاد و من گوش تیز کردم تا بشنوم. چی کار داری میکنی مرد حسابی؟ بلند شو. حشمت خان بود که مردو خطاب قرار داده بود. مرد نالید. حشمت خان، پسرم، هیچی ازت نمیخوام. فقط این نون خور تو خونت بمونه. کلفتی تو بکنه و نوکری بچه‌ها تو. به خدا تا آخر عمر نوکر زن و بچه‌تم. 7 سال دیگه تو خونه دارم و نمیتونم نونش رو بدم. طاووس از روی ایوون با چشمای غمبارش به اون صحنه نگاه میکرد و من نگران دست به شکمم بردم تا از دردی که توی کمرم میچرخید کم کنم. خانم بزرگ اومد روی ایوون و حشمت دست مردو گرفت و بلندش کرد که خانم بزرگ داد زد پسر دایی، برگرد خونت. دخترت هیچ جایی نمیره. جاش توی همین عمارته. اینو گفت و چشم و ابروی نازو کرد و برگشت تو. حالا فهمیده بودم اون مرد کیه. مرد با شادی دستشو بالا برد و گفت خدایا شکرت. حشمت خان، با کفن سفید برش گردونید. اصلا نمیفهمیدم داره چی میگه. احساس میکردم یکی سطح آب یخ روم ریخته. اما ذهنم یاری نمیکرد که کلمات و جملاتی که اون مرد گفته بود و کنار هم بچینم و
به نتیجه‌ای برسم. شایدم نمیخواستم که برسم. حشمت که تازه متوجه من شده بود به سمتم قدماشو تندتر کرد. آشلی کلثوم کجاست؟ چرا اومدی بیرون؟ نفس زنان دستشو گرفتم و گفتم حشمت اینجا چه خبره؟ هیچی عزیزم، برو تو، برای تو خوب نیست. و منی که این چیزا حالیم نبود به سختی حشمتو کنار زدم و خانم بزرگو صدا کردم. با دیدن اون پیرزن خرف روی ایوون عصبی انگشتم و بالا بردم و گفتم مادرمو ازم گرفتید. محاله بذارم زندگیمو هم ازم بگیرید. من آدم باختن نیستم خانم بزرگ، نیستم. حشمت دستمو کشید و گفت آشلی بیا بریم داخل. و منو کشید و به سختی برد روی صندلی نشستم. لیوان آب خنکی دستم داد و گفت آخه عزیز من چرا اینقدر خودتو اذیت میکنی؟ گفتم حشمت اونا رو آورده بود که اون کلاغشون بمونه، مگه نه؟ آخه این چه مادریه که شما دارید؟ چرا ولم نمیکنه؟ شاید اگر آبستن نبودم با این حرفا حشمت عصبانی میشد و حرفی بارم میکرد. ولی از وقتی محسنم سر زا رفته بود حساسیتش روی من بیشتر شده بود و همون شد دلیلی که جیغ بکشم. اون دختره رو پرتش میکنی بیرون. دستشو روی صورتم نوازشوار کشید و گفت تو منو چجوری شناختی آشلی؟ چی؟ میگم تو این 2 سال که شوهرتم منو چجوری شناختی؟ که اینقدر بهم شک داری؟ شک حشمت؟ مادره داری این دختره رو به زور بریشت میبنده. اون وقت تو سرتو کردی زیر برف. البته شایدم بدت نمیاد. هان بدت نمیاد طاووس بد ترکیب بشه زنت. حشمت خان با یه لبخند ملیح نگام کرد. زن من تو رو دارم. بعد از 20 سال تنهایی بالاخره به تو رسیدم. به کسی که دقیقاً همونیه که میخواستم. دیگه طاووس و کلاغ و گنجش به چه کارم میاد؟ و مهربون به چشمام زل زد و گفت به زودی میفرستم تو بچه‌ها بری شهر. نذاشتم ادامه بده و پریدم و گفتم که چی بشه؟ من تنهایی هیچ جا نمیرم. مهربون تر خندید و موهامو مرتب کرد. عزیزم نمیخوام اینجا بچه‌مو به دنیا بیاری. میفهمی؟ باید تو شهر باشی تا خیالم راحت باشه. گفتم پس اون کلاغ بد ترکیبم بیاد. اصلا همتون رو میفرستم. خودم تنها میمونم تو امارت. تو هم بیا. من نمیتونم. آخه چرا؟ مردم ناراضیان عزیزم. چه ولی نعمتی هستم اگه بخوام فرار کنم و یه گوشه قایم بشم. ولی حشمت تو که کار بدی نکردی. محسنم کرده و مادرت. به تو چه؟ میدونم عزیزم. اما تو این سالها کم نبودن ناموس مردم که گم شدن. باید پیداشون کنم. باید به من اعتماد کنن. این امارت خونه آبا و اجدادی ماست. نمیشه به راحتی بیخیالش بشم. بغض بی صاحب گلومو خراشید و من زدم زیر گریه. نوازشم کرد و سرمو به خودش چسبوند و گفت آشلی جان مطمئن باش الان تنها چیزی که اصلا نمیخوام داشته باشم یه زن جدیده. بذار این دختره باشه کمک حالت بمونه. هر وقت خواستی عذرشو بخوا. خوبه؟ اصلا کارگر تو باشه. گفتم راست میگی؟ آره بیارش پیش خودتو بگو بار تو برات ببنده. هر وقت گفتم اتومبیل شما رو میبره. خوبه؟ آره حشمت. اما چی؟ دلم واسه تنگ میشه. آشلی جان من از تو هیچی نخواستم تا الان. از الان به بعدم نمیخوام. فقط این که خودت صحیح و سالم بمون. حتی این بچه بدون تو برای من معنایی نداره. خب میفهمی چی میگم؟ اینقدر با حرص و غصه های الکی حال خودتو منو خراب نکن. سرمو تکون دادم و حشمت سرمو بوسید. دستمو گرفت و کمک کرد روی تختم دراز بکشم. خودشم کنارم دراز کشید و من سر روی شونه مردی که اون روزا برام از همه دنیا مرتر بود به خواب خوشی فرو رفتم. خوابی که با صدای در زدن طاووس به زهر مار تبدیل شد. چشمامو مالیدم و به جای خالی حشمت خیره شدم. نمیدونستم کی رفته. اما اونقدر آروم رفته بود که من از خواب بیدار نشده بودم. با بی‌حوصلگی گفتم کیه؟ طاووسم خانم. اومدم برای رفتن وسیله بردارم. فهمیدم حشمت فرستاده پیش. واسه همین گفتم خیلی خوب بیا تو. اومد داخل. یه چمدون قهوه‌ای خوش رنگ دستش بود. اونو روی زمین گذاشت و مستقیم سمت کمد حشمت رفت. یهو سرش داد کشیدم و گفتم بی اجازه کجا رو باز میکنی؟ دستشو کشید و سرشو پایین انداخت. ببخشید خانم. برو سمت اون کمد تکی. لنگه سمت راستشو باز کن. هرچی اون تو هست تا میکنی مرتب میذاری تو چمدون. وسیله های آقا رو بر ندارم خانم. نه به تو ربطی نداره. جمع کردی زودی میری بچه‌ها رو میاری ببری همون. میخوایم بریم شهر باید تر و تمیز باشن. چشم خانم. امر دیگه ای ندارین؟ چرا؟ بعدش هم بیا یکم پاهامو ماساژ بده.
کل پاهام شده ورم. طاووس بوق کرد و مشغول جمع کردن وسیله ها شد. آخر شبم به پاهام مشتمال حسابی داد و با آمدن حشمت دومش رو گذاشت رو کولش و رفت. روزهای بعد برای من با دلشوره عجیبی همراه بود. دلشوره‌ای که با دیدن عباس پشت در خونم شدت گرفت. هرچند عباس بعد از فوت محسنم دیگه رابطش دوباره با هم خوب شده بود و من فهمیده بودم تموم اون مدت رفت و آمد نکردنش و سرد شدنش نسبت به من زیر سر روشن نبود، بلکه زیر سر محسنم از خدا بی خبر بود. دلم حسابی براش تنگ شده بود و تا دیدمش دستم و دورش حلقه کردم. سرمو بوسید و کمک کرد تا بشینم. خوبی آبجی؟ آره. شما چطورید داداش؟ ما هم عالی. باقر و غلام رو هم خودم بردم شهر جاگیر کردم. چدن؟ کجا؟ یه جای کوچیک تو همون مغازه‌ای که شاگردی می‌کردم بهشون دادن. برای خودشون کار میکنن و پول در میارن. دلم نمیخواست اینجا بمونن و با کار کشاورزی آیندهشون سیاه بشه. با ذوق گفتم خوب کاری کردی. پسرت چطوره؟ خوبه. حسابی تو پل شده. خدا رو شکر. چه خبر از این طرفا داداش؟ اومدم با حشمت خان صحبت کنم. نیستن؟ گفتم به من بگو. نگاهش روی شکمم موند و من فهمیدم داره ملاحظه‌مو میکنه. عباس، من از همه ماجرای روستا خبر دارم. به هم بگو. چی بگم آبجی؟ هر چی که هست بگو. نگران نباش. مطمئن نیستم دارم کار درستی میکنم بهت میگم. اما خب احتمالاً به گوشت میرسه. یه جنازه پیدا کردن. از کجا؟ از زیر خاک. ای وای بر من. مال کی بود؟ دختر مشیسا. از کجا فهمیدن؟ از لباسی که تو تنش بوده. خب مردم عصبانی‌ان. میگن کار حشمت خان بوده. میگن گیله خان حشمت خانه. ولی نبوده. میدونم آبجی. میدونم. اما اینا حالیشون نمیشه. کاریشم نمیشه کرد. یعنی چی کاریش نمیشه کرد؟ چی کار کنیم پس؟ حرفم تموم نشده با صدای حشمت برگشتم سمتش که میگفت چی و چه کار کنیم عباس؟ عباس ایستاد و سلام داد و من چسبیدم همونجا. حشمت با عباس خوشوبشی کرد و ماجرا رو از دهنش شنید و بعد گرفته به من نگاه کرد و به عباس اشاره زد. آشلی و بچه ها رو به تو میسپرم. ببرشون شهر. بقیه رو هم پشت سرتون راهی میکنم. من همینجا میمونم حشمت. ساکت باش آشلی. کجا میخوای بمونی؟ عباس گفت آقا نگران زن و بچه‌تون نباشید. به سلامت همه رو میرسونم و برمیگردم پیشتون. حشمت از جا بلند شد و بیرون رفت. عباس رو به رو ایستاد و من اصلا انگار توی اون دنیا نبودم. انگار خودمم میدونستم که قرار کاخ رویاهام روی سرم خراب بشه. به در و دیوار عمارت نگاه کردم و به عباسی که روبروم ایستاده بود زل زدم. مگه میشه داداش؟ چطور میشه زندگی آدم یهو این شکلی بشه؟ نه ترس آبجی. من که نمردم. خودم هستم به باقر و غلامم میگم حسابی هواتون رو داشته باشن. ولی آخه من که... تو که چی آبجی؟ ما رو از خونه خسروخان بیرون کردی؟ به خدا هر کدوم از ماها جای تو بودیم خیلی بدتر از اینا میکردیم. همین که تو مراسم پدرمون آبروداری کردی خیلی ازت ممنونی. نگاهی به قد و بالای بلندش انداختم و گفتم آخه تو که اینقدر بزرگ شدی داداش. ایناش مهم نیست. بگو وسیله هات کجاست جمعشون کنم. طبقه بالا سومین اتاق سمت راست. چمدونم آماده است زیر پنجره. اونو بردار. یه کیفم دارم توش هرچی پول و طلا دارم گذاشتم و توی کمد کوچیک است. اونم بردار بیار. یه کیف مشکیه. خیلی خوب. عجله کن. دست به جنبون آبجی. وقت تنگه. بچه‌ها رو باید زودتر جمع کنیم بریم. به سختی از جا بلند شدم. کارگرها دائم در رفت و آمد بودن و هر کسی با بخش و ساکی از عمارت بیرون می اومد. همه وسایلامون تو صندوق اتومبیل جا گرفتن و همه ما با هم راهی به خونه‌ای شدیم که فکر می‌کردیم اقامتمون اونجا موقتیه و هیچ کسی فکرش هم نمی‌کرد که چی قراره پیش بیاد و حشمت چجوری قراره از پس اون همه حرف و حدیث بر بیاد. میونه ی راه ناامید به عباس نگاه کردم و گفتم کاش حشمتم میومد داداش. نمیشد آبجی. اون اگه میومد هر جایی بودین مردم پیداتون میکردن. آخه داداش مشیسا 3 تا پسر قلچماق داره. حشمت خانم نوچه‌های خودشو داره. نگران نباش. آهی کشیدم و به جاده خیره شدم. کاش خوب تموم بشه این ماجرا. نگران نباش. حرسشون که خالی بشه بلش میکنه. یعنی ممکنه بلایی سرش بیارن. من بعید میدونم. عباس. بله آبجی. بچه‌ها رو پیاده کردیم. پیششون میمونی من جایی برم. کجا میخوای بری آبجی؟ خودم میبرمت. با این شرایطت نمیتونم بذارم تنها بری. گفتم راننده منو میبره.
تو پیش بچه‌ها باش. برگشت و به جلو نگاه کرد و من مطمئن‌تر از همیشه احساس می‌کردم برای کمک به حشمت باید کاری بکنه. برای همینم عباس دیگه حرفی نزد و وقتی همه پیاده شدم به راننده سفارش کرد منو همراهی کنه. راننده تا نشست من نشونی خونه رو بهش دادم. متعجب برگشت و گفت ولی خانم این که نشونی خونه خسروخانه. گفتم بله منو ببر اونجا. آخرین امید من برای نجات حشمت خان اونجاست. بله خانم چشم. تا برسیم دمدمای غروب بود و دلشوره من به اوج رسیده بود. راننده سر گوشه ایستاد و من داخل رفتم. مهوش خانم با شالی روی ایوون نشسته بودن و شعر میخوندن. شالی تا منو دید جیغی کشید و دوید بغلم. بگی نگی یه هوا قدش بلندتر شده بود و تا دیدمش بغضم ترکید. سرشو به سینم چسبوندم و مهوش از ترس پرید توی حیاط. آشلی مادر چی شده که با این حاله تا اینجا اومدی؟ زیور که کارگر و کمک حال مهوش خانم بود از توی مطبخ با یه لیوان بزرگ شربت اومد و من و کمکشون روی تخت چوبی نشستم. شالی مضطرب نگام کرد. آشلی چرا این شکلی شدی؟ بی توجه به سوال بچه گفتم خسروخان کجاست؟ اینجا چه خبره؟ با شنیدن صداش برگشتم و اشکم دوباره راه افتاد. چشمای خسروخان روی صورت پف کردم متوقف شد و گفت حشمت بیرونت کرد؟ با گریه سرمو به طرف این تکون دادم و گفتم نه. و به این فکر کردم که خسروخان هنوزم چشم انتظار اینه که حشمت منو بیرون کنه و من به اون پناه ببرم. اون به فکر چی بود و من به فکر چی بودم. تو خیالاتم برای چند ثانیه غرق شده بودم که دوباره با صدای حشمت خان به خودم اومدم. پس چیه که اینجوری تو رو کشونده اینجا؟ حشمت ما رو فرستاد شهر. جنازه دختر مشعیسا زیر خاک پیدا شد. مردم میگن کار حشمت بوده. خودت میدونی که خسروخان همه اینا زیر سر ماه صنم و خانوم بزرگ بوده. حشمت اصلا این کاره نیست. برای مدتی هیچ کسی حرفی نمیزد و همه ساکت بودیم. اما بالاخره خسروخان گره‌ای به ابروهاش انداخت و گفت از من میخوای چی کار کنم؟ اونم وقتی که همه فکر میکنن من مردم. نمیدونم. من نمیخواستم بیام. گفتم میمونم اما نذاشتم بمونم توی عمارت خودم. موی کنا روی پاهام میزدم و مهوش خانم تلاش میکرد تا آرومم کنه. دختر یکم آروم باش. فکر خودت نیستی، فکر این بچه باش حداقل. گفتم بچه بی پدر میخوام چیکار مهوش خانم؟ خسروخان نوچی کرد و از در بیرون رفت. مهوش خانم بعد از رفتنش شروع کرد به خوندن دعا و دستمو توی دستش گرفت. شالی آروم شکممو نوازش میکرد و میگفت آشلی ببین اینقدر ناراحتی کردی، بچه‌ت داره تکون میخوره. به زور لبخندی زدم و دستی به سرش کشیدم و گفتم نگران نباش شالی جان، خوب میشم عزیزم. مهوش خانم قرآنشو بست و کناری گذاشت و گفت بیا بریم بالا. نه ممنون، باید برم خونه، بچه‌ها تنها. شما رو به خدا قسم میدم اگه خبری اومد، هر خبری، بیاید به من بگید. به خدا که از بی خبری میمیرم. مهوش خانم شونمو با دستای چروکش مشتمال داد و گفت انشالله با خبر خوش میام پیشت. شالی دست باچه نگاهی به مادر بزرگش کرد و گفت من با آشلی برم. دستشو بوسیدم و گفتم عزیزم از خدام باهام بیای، اما اینجا برات امن‌تره. مهوش خانم برای بار آخر تلاش کرد تا منو نگه داره، ولی من اونجا آروم نمی گرفتم. در ضمن حشمت بچه‌هاشو به من سپرده بود. نمیدونستم خسروخان کجا رفته بود. حتی نمیتونستم بگم میخواد به حشمت کمک کنه یا نه. غمگین و افسرده حال با راننده برگشتم. در حالی که خونه رو سکوت فرا گرفته بود. کلثوم و رقیه همراه ما اومده بودن و در تدارک شام این طرف و اون طرف میرفتن. البته چند تایی خدمتکار دیگه هم با ما راهی شده بودن. اما من که حالی نداشتم گوشه یکی از اتاقای طبقه پایین برای خودم وا رفتم. تا صبح سپیده بزنه به سقف خیره شدم و از گرسنگی شکمم قار و قور میکرد. نمیتونستم هیچی بخورم. بچه هم مدام توی شکمم میپیچید و بیقرار بود. صدای دستور دادن خانم بزرگ از طبقه بالا میومد. انگار نه انگار که چه اتفاقی افتاده بود و چه بلایی سرمون اومده بود. سرم داشت میترکید، ولی ناچار از گرسنگی رفتم بیرون توی حیاط نشستم. کلثوم لقمه نون و عسل و تخم مرغی آورد و نشست کنارم. خانم جون، از دیشب هیچی نخوردی؟ حداقل به خاطر این بچه یه چیزی بخور. کلثوم، از بی خبری دارم میمیرم. یعنی الان چی شده تو روستا؟ تو عمارت چه خبره؟ هیچی خانم جون. باور کنید الان حشمت خان وسط حیاط نشستن، دارن چای و نون پنیر نوش جون میکنن. راست میگی؟ بله خانم جون.
از قدیم گفتم بی خبری خوش خبری. لقمه اولو تو دهنم گذاشتم و با آسمون خدا چش دوختم. میگم کورسوم، این تابوسم شده قوس بالای قوس. تو خبر نداری اون روز تو اتاق خانم بزرگ چی شد؟ چی بگم خانم؟ خانم بزرگ برای پدر و مادرش شیربها فرستاد تا دخترشون توی عمارت بمونه و بر نگرده. آه کشیدم و گفتم یعنی نامزد بشه با حشمت؟ بله، از قرار معلوم ایران دو خانم این ور پریده رو برای آقا لقمه گرفتن. زیر لب نالیدم. ایران دو یکی لنگی محسنم و با اینکه رفته سر خون زندگی خودش، اما هنوزم شرش از سر من کم نمیشه. و زیر لب خدا رو شکر کردم که پوراندخت شبیه اونا نیست. برعکس اون چیزی که من فکر می‌کردم و فیس و افاده‌ای بودن پوراندخت، بعدها که زن عباس شد فهمیدم چقدر اخلاقیاتش شبیه حشمته. خیلی مهربون بود. اون یکم فیس و افاده‌شم به خاطر نحوه تربیتش و بزرگ شدنش توی اون عمارت زیر دست محسنم بود. با صدای کلثوم از رویاها و خیالاتم بیرون اومدم. ولی خانم جون، حشمت خان اومد و گفت از این خبرا نیست. گفت دخترشونو ببرن چون ایشون زن نمیخوان. میدونم کلثوم، بقیه‌شو خودم دیدم. دیگه نمیخواد بگی. ولی زیاد بهش رو ندید. چطور؟ خانم بزرگ حمایتش میکنه. کافیه شما یکم جلوش کوتاه بیاید، ادعای بزرگزادگی میکنه. بس که ورپرید است. بیجون لبخندی زدم و گفتم باز دوباره یه کارگر جدید اومد توی عمارت. تو حسودیت شد. لب به دندون گرفت و گفت پناه بر خدا خانم، حسادت چیه؟ شما فقط نگاش کن چجوری صبحانو بغل کرده و داره روی ایوون بالایی برای خودش شلون میده. انگار خودش این بچه رو ساییده. گفتم این بچه که دنیا اومد عذرش رو میخوام. بعدم به حشمت خان میگم یه جای مطمئن و خوب براش پیدا کنه تا بره خونه کسی دیگه کارگری کنه. خونه یکی از این اعیون و اشراف زاده ها. آخه دلم هم نمیاد از اون خوردم بندازمش. احسن به شما خانم جون. اینجوری عالیه. تا حشمت خان طرف شماست کلکشو بکنید که فردا خدایی نکرده اتفاق بدتری نیفته. کلافه گفتم خیلی خوب، برو دنبال کارت. ته دل منو خالی کردی رفت. کلثوم رفت و من تا ظهر همونجا زیر سایه درخت نشستم. اما یه چشمم به در بود و چشم دیگم به ایوون. کلثوم به خورد و خوراکم میرسید و بچه‌ها هم تو حیاط در حال دویدن بودن. خونه رشت اگرچه به بزرگی عمارت روستا نبود، اما دلباز بود و اتاقای زیادی داشت. و همین یعنی این که من میتونستم تا آخر اقامتم ریخت و قیافه خانم بزرگ و اون طاووس بد قدم رو نبینم. کم کم به اتاق خوابم خو کردم و یه دسته گل از حیاط چیدم تا روی تاقچه بذارم. پرده ها رو هم گفتم کلثوم باز کرد و شست. کلا ریخت و قیافه اتاقو تغییر دادم. به امید اینکه بالاخره حشمت از در میاد تو و میتونیم همونجا آروم زندگیمون رو بکنیم. یادمه همش چند روز از اقامتمون گذشته بود که در خونه باز شد و عباس قدم به حیاط گذاشت. با دیدنش و اینکه تنها اومده بود و چهرش خسته نشون میداد، دلم یهو ریخت. به زور خودم رو تا پیشش رسوندم و بی سلام و علیک اولین سوالی که پرسیدم این بود: داداش، حشمت خان چرا نیومد؟ عباس لبخند خسته‌ای به صورت مضطربم زد و گفت: بشین آبجی، بذار یه سلام علیکی کنیم، تازه از راه رسیدیم ما. گفتم تو برای دید و بازدید و سلام علیک نیومدی، خبری آوردی برام. بگو زودتر تا اینجا رو روی سرم نذاشتم. از کجا شروع کنم؟ بگو مردم چی کار کردن؟ هیچی، همشون جمع شدن دم در عمارت تا حشمت خان بیاد و تکلیف اون جنازه معلوم بشه. حشمت خان گردن گرفت. نه، توضیح داد که سالهاست کیله‌خوانی وجود نداره و این فقط سوء استفاده یه عده از مقامش بوده. گفت که سرش به زندگیش گرم بوده و تا همین چند وقت پیش توان راه رفتن نداشته و چند سالی بوده درگیر بیماری می شده. خب مردم قبول کردن. یه تعداد زیادیشون قبول کردن و عقب نشستن. اما خانواده عیسی و تک و طایفش ساکت نموندن. حمله کردن به سمتش. یکی محکم زدم روی پام و گفتم: یا امام غریب، چیزی شده؟ نوچه ها و تفنگدارای حشمت خان دورش رو گرفتن و هرچی حشمت خان خواست با پسرای عیسی صحبت کنه بهش اجازه ندادن. میگفتن در خطری. بعدم از در پشتی عمارت فراریش دادن. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: خدا رو شکر. الان کجاست؟ راستش هان، چی شده؟ زودتر بگو دیگه، جون به لبم کردی. من دنبالش رفتم ولی هوا تاریک بود و ردشون رو تونستم تا رودخونه بزنم. چند نفر بوده؟ حشمت خان و میثاق. خب بعدش چی شد؟ بعدش خسرو خان اومد. گفت که خبر رو شنیده ولی تا برسه دیگه دیر شده بود. با اضطراب گفتم: خب هنوز داره با آدماش دنبال حشمت خان میگرده. کجا میگرده؟
یعنی توی جنگل مونده؟ چشماش پر از حس ترحم شد و من برگشتم به پشت سرم نگاه کردم که چطور خانم بزرگ و دختراش به دهن عباس زل زده بودن. آبجی، به نظرم شما همینجا بمونید. منو خسروخان فرستاده تا مراقب شما باشم. یا خدا، نکنه دارید دنبال جنازش میگردید عباس؟ آره. عباس سرشو پایین انداخت و من از لرزش شونه‌های برادر دل نازکم فهمیدم کار تمومه، که شوهرم رفته و من بی‌سایه سر شدم و باید بچه‌هاشو جمع کنم و با اون مادر عفیش سر و کله بزنم. شوهری که اگه بود تمام تلخی اون زندگی برای من بی‌معنا میشد. بازوی عباسو چنگ زدم و تکون دادم. عباس، این محاله. حشمت خان شناگر ماهری. خودم شنا کردنشو دیدم. چی بگم آبجی؟ میگن جنازه میثاق تو روستای پایینی پیدا شده. اونجا دنبالش میگردید؟ آره. نباید برید اونجا. شما باید برید توی روستای خودمون دنبالش بگردید. عباس، به خدا حشمت نمرده. شاید یه گوشه زخمی افتاده باشه و نیاز به کمک داشته باشه. عباس بی توجه به حرفای من ریز ریز گریه میکرد و من مدام بازوشو تکون میدادم. دختراش با وحشت جیغی کشیدن و رفتن بغل مادر بزرگشون. ولی من که این چیزا حالیم نمیشد. سرم حسابی داغ شده بود و فکر کردم به مرگ شوهرم. ذره ذره وجودم و داشت متلاشی میکرد. از جا بلند شدم. دست عباسو کشیدم و گفتم پاشو عباس. پاشو که باید یه اسبی خری قاطری چیزی برای من فراهم کنی بیاری. من باید برم. با تعجب نگام کرد و گفت کجا بری آبجی؟ اونم با این حال و روزت. گفتم میرم دنبال شوهرم. شماها دلتون نمیسوزه براش. واسه همین دنبال جنازشین. اما من میرم زیر سنگم شده دنبالش میگردم. اون یه جایی چشم انتظار منه. بچه‌هاش منتظرشن. باید برم. اینا رو گفتم و حس کردم صدای گریه‌ای که داشت توی خونه پخش میشد. اعصابم حسابی به هم ریخته. واسه همین فریاد کشیدم. همتون ساکت. هنوز نه جنازه ای اومده اینجا، نه کسی دیده حشمت خان کجا رفته. تا وقتی هم که جنازه نیومد نبینم گریه و زاری را بندازید. حشمت خودش برمیگرده. طاووس، بچه‌ها رو ببر توی اتاق. یالا دیگه. آبجی، به خودت فشار نیار. بیا بریم استراحت کنیم. شما و بچه‌ها امانت حشمت خانی دست من. گفتم منو میبری روستا؟ آخه اونجا خطرناکه. به جهنم که خطرناکه. آشلی از 4 تا پیرمرد پیزوری نمیترسه. یالا پاشو منو ببر. عباس بلند شد از جاش و دستمو گرفت و با اتومبیلی که از امارت اومده بود با هم رفتیم تا روستا. همه جا شلوغ بود و به خاطر تشییع جنازه میثاق همه جا سیاه پوش بود. با دیدن اون همه پارچه سیاه دلم از سینه میخواست بزنه بیرون، ولی نباید جا میزدم. عباس دستمو گرفت و فشار داد. نگاش کردم و گفتم من میدونم حشمت نمرده داداش. تو رو خدا جوری رفتار نکن انگار مشاعرمو از دست دادم. لبخند کمجونی زد و دستمو برد بالا و بوسید. آبجی جون، من اگه امروز زنده‌ام به خاطر اینه که تو از زنده بودن من دست نکشیدی. پس اگر میگی حشمت زنده است حتما هست. فقط بگو کجا باید بریم. هر جایی که ردشو زدید همونجا میگردیم. بذار اون احمقا روستای بالا رو بگردن. لبخند زد و دستمو گرفت و با هم پیاده تا کنار رودخونه رفتیم. آب خروشان بود و من هیچ جرأتی نداشتم تا شیرجه بزنم. عباس هم شنا کردنش آنچنان تعریفی نداشت که بره تو. به خاطر همین فرستادمش دنبال خسروخان. به محض رسیدن خسروخان تا منو دید سرم فریاد کشید. تو اینجا چه غلطی میکنی؟ 4 تا بچه قد و نیم قد منتظرن که من پدرشونو براشون ببرم خونه. پس اگه بمیرم بدون حشمت از اینجا نمیرم خسروخان. رو کرد به عباس. عباس، برای چی اینو آوردی؟ مگه نمیبینی مردم دارن چی کار میکنن؟ گفتم مردم غلط کردن. به 7 جدشون خندیدن. من از حشمت دست نمیکشم. هیچ وقت دست نمیکشم. عباس رو کرد به خسروخان. آقا، آشلی میگه حشمت خان همینجا هست. خسرو چند قدم اومد جلوتر و آروم جوری که فقط من بشنوم سمسمه کرد. فکر میکنی وقتی تویی که 2 سال زنشی میدونی حشمت نمرده، منی که 40 سال برادرزادشم میگم مرده؟ فکر کردی خودم نمیدونم که 100 تا مثل این آب و حریف بود؟ مستاصل نالیدم. پس چرا دنبال جنازشی؟ برای اینکه فراریش بدم. خسرو خان، تو رو خدا راستشو بگو. زنده است؟ پیداش کردی؟ سرش آروم تکون داد و چشماشو روی هم فشرد و به سمت عباس برگشت. ولی من باور نکردم. پیراهنشو کشیدم و به سمتم برگشت. چشماش روی صورتم بود و حواسش به شکم برآمدم. دروغ میگی خسرو خان. به خاطر حال روزم داری دست به سرم میکنی. فقط برو امارت. باور کن نزدیکشم.
ردشو زدم. برو تا صبح برات خبرشو میارم. گفتم تو عمارت الان کی هست؟ نگهبانا رو زیاد کردم. نترس. برو. اومدم خداحافظی کنم و برم که یهو یادم به چیزی افتاد و گفتم برات بد شد فهمیدن زنده ای؟ کلافه گفت به درک اسفل و سافلی. گفتم ببخشید که من زندگی آرومتون رو به هم ریختم. الان فقط میری تو عمارت خودت، تو اتاقت. درم از پشت قفل میکنی. باقی چیزا به تو مربوط نیست. یالا عباس ببرش. خسرو رفت و من و عباس به عمارت برگشتیم. از در پشتی وارد شدیم. همه مردم روستا دم در ایستاده بودن و منتظر خبری یا جنازه چیزی بودن. لباس مشکی که اونجا توی کمد مونده بود و برداشتم و پوشیدم و رفتم دم در ایستادم. ممنون که اومدید. هنوز خبری نشده. برید خونه هاتون، هر وقت پیدا شد اعلام میکنیم توی روستا. یکی از میون جمعیت فریاد کشید ایشالله جنازش میاد. عباس خواست جلومو بگیره اما اون روی سگ من بالا اومده بود. واسه همین برگشتم و به جایی که صدا رو شنیده بودم خیره شدم و گفتم چه سری زدی؟ دوباره بگو. ما منتظر جنازشیم. بیاد باهاش کار داریم. تو بیجا کردی. غلط کردی مرتی که. دختره به اصطلاح حسین نجار. تو خودت معلوم نیست واقعا دختره کی هستی. اون زمان میگفتن تو دختر سالاری. حالا چطوره که از حشمت‌ها بستنی؟ های پسر مشرزا. برو چارق از سرت کن. از فردا بشین تو کوچه. با ننت و ننه بزرگت سبزی پاک کن. یهو عصبانی گفت چی گفتی ضعیفه؟ و اومد جلو. اما چند تا نگهبان جلوش اومدن و بعدم عباس من تشر زد و گفت آشلی چی کارشون داری؟ مگه نمیبینی چقدر عصبانیه؟ میبینم اما اینا همش تهمته که از دهن 4 تا خاله خانباجی در میاد. مرد جماعت که نباید دهنشو با دهن ضعیفه یکی کنه. و دوباره برگشتم و رو در روی همون پسر قدلم کردم. تو فکر کردی وقتی یه دوزاری عین تو از خزعبلاتی که قدیم میگفتن خبر داره من خبر ندارم؟ فکر کردی تحقیق نکرده زن حشمت خان شدم؟ آره؟ مجبورت کردن وگرنه دختر حسین نجار رو چه به عمارت گیله خان. گفتم بی مادر بزرگ شدم چون همین حرفا رو تو کوچه پس کوچه ها زدید. حالا هم نمیذارم بچه های حشمت خان بی پدر بزرگ بشن. زیاده روی کرده بودم اما حرفم اثرش رو گذاشته بود. ریش سفیدی اومد جلوتر و گفت دخترم شما برو داخل، ما هم برمیگردیم خونه هامون. گفتم فقط یه چیزی میگم و میرم. حشمت خان مدتی رو درگیر دوا درمون بود و اینجا زندگی نمیکرد. وقتی برگشت سعی کرد با تک تک آدمای این روستا عین اعضای خانواده و دوست رفتار کنه. میتونست عین گیله خان وحشی باشه و بی منطق، اما تلاش کرد تا گریه از مشکلات شما باز کنه. مگه الان 1-2 سال نیست که کود شما رو خودش تامین میکنه؟ مگه موقع کشاورزی به شما سرکشی نکرد تا محصولاتتون رو درست و به موقع برداشت کنید؟ مگه بارها نگفت ناموس شما ناموس منه؟ مردم ساکت سر تکون دادن و من برای ختم اون قائله گفتم از ریش سفیدای روستا ناراحتم که دل به دل جوونا دادید. حشمت خان دنبال دخترای شما تا اون سر دنیا رفت و خیلیاشون رو صحیح و سالم پیشتون برگردون. انصاف نیست به خاطر یه تهمت اینجوری تا کنید. خون حشمت خان ریخته بشه گناه گیله خان پاک نمیشه. ریش سفیدی با صدای رسا گفت درسته دخترم. گیله خان روز قیامت باید جوابگو باشه، نه حشمت خان. من که دیگه نفس کم آورده بودم. عقب رفتم و عباس جلوتر از من ایستاد. پس بهتره برگردید خونه هاتون. خبری شد از مسجد روستا اعلام میکنیم. بعد از این حرف عباس به سرعت همه متفرق شدن و عمارت خلوت شد. با دلنگرانی قدم به اتاقم گذاشتم. در رو از پشت شفت کردم و تا خود صبح پشت پنجره چشم انتظار موندم. عباسم رفت تا پوران و بچه‌شو از خونه‌ای که کنار عمارت بود و اونجا ساکن شده بودن ببره بذاره پیش روشن که جاشون امن‌تر باشه. و یادم نیمه‌های شب بود که برگشت پیشم. یه لیوان چای براش ریختم و کنار دستش نشستم. بچه‌ت بزرگ شده؟ آره آبجی خوبه. زندگیت که خوبه. پوران که اذیتت نمی‌کنه یه وقت. البته اینطور که من شناختمش خیلی دختر آرومیه. یه خنده قشنگ روی لبش نشست و گفت نه آبجی شاید باور نکنی. پوران دختر با اینکه خانزاده است و تو اینجور عمارتی با دبدبه و کبکبه بزرگ شده ولی اونقدر خاکی و مهربونه، اونقدر منو دوست داره که گاهی فکر میکنم اصلا این دختر این عمارت نیست، بلکه یه رعیت زاده شبیه خودمونه. من تا آخر عمرم مدیونتم آبجی. هم پاهامو به هم برگردوندی، هم زن خوبی نصیبم کردی، زنی که تو خوابم نمیدیدم. حرفای عباس منو به فکر فرو برد. پس واقعا نه اون نه روشن
نمیدونستن که بچه پوران از عباس نیست. هرچند که من همون زمان که گفتن زایمان زودرس داشته متوجه شده بودم که نمیدونن. با خودم فکر کردم علاقم به حشمت بود یا کینم از محسنم که باعث شد اون دروغ از همشون مخفی کنم و زندگی عباس در پناه همین دروغ اونقدر زیبا شده بود. افکارمو کنار زدم و گفتم خب الهی 1000 مرتبه شکر. خوشحالم که خوشبختی داداش. بعدش هم من فقط یه واسطه بودم. اون بالا سری برات اینجور مقدر کرده بود. حالا بگو ببینم اوضاع مالیتون خوبه؟ آره خدا رو شکر. خیلی راضیم. غلام باقر که خرجشون رو سوا کردن و دیگه به پول ما احتیاجی ندارن. فقط ننمه که خرجی نداره. گفتم روشن زخم زبون نمیزنه؟ اذیت نمیکنه؟ چرا؟ نمیشه که زخم زبون نزنه. بعد از اون اتفاقات ننه خیلی زبونش تلخ شده. اما نه اونقدر که نشه تحملش کرد. منم یکم طرف پوران دختو میگیرم، یکم طرف ننه رو. خلاصه با هم راه میان. نگران نباش. آهی کشیدم و به بیرون خیره شدم. ننه در حق من و مادرم جفا کرد عباس. جفا کرد. میدونم خواسته یه زیادی آبجی. اما حلالشون کن. حلال کنم تکلیف این دل که تنگ آغوش مادرمه چیه؟ بچه یه صدیقه که به دنیا اومد دلمون میخواست بیایم دنبالت. جات خیلی خالی بود آبجی. ولی همه خجالت زده بودیم. اگه حلال کنی خواهر و برادرات میتونم بیام پیشت. گفتم خاک بر سرم. اینقدر درگیر زندگی کوفتی تو این عمارت وحشت شدم که پاک صدیقه رو یادم رفت. بچه‌ش چیه؟ پسره علی. یه شیطونیه که باید بیای و ببینی فقط. خب خدا رو شکر. همین که سالمیت خوشحالم. ولی روشن رو نمیتونم ببخشم. روشن منو تا جایی دوست داشت که خودمو برای بچه‌هاش قربونی میکردم. اگه غیر از اینه بگو تا بتونم داداش. تصدقت بشم آبجی. حالا من خودمو قربونی تو کنم خوبه؟ دلت خنک میشه؟ نگاش کردم و گفتم دیوونه شدی عباس؟ خدا نکنه. آخه بعدم میاد که قهر کردی. تو باید دعوا کنی. نه قهر. خندیدم و گفتم خیلی خوب. حالا همه به من میگن دعوایی. با خنده گفت خب مگه دروغ میگی؟ ولی خودمونی ما. عجیب تونستی دهن مردم رو ببندی. میدونستم که کار فقط کار خودته. یهو از یادآوری این حرف غمگین شدم و گفتم امیدوارم فقط دوباره نرن دور پسرای ناقص العقل عیسی رو بگیرن. فکر نکنم دیگه کسی دنبال گیل خانه بگیره آبجی. واقعا میگی؟ آره بابا. این مردم براشون بهتره که یه ارباب داشته باشن. حتی شده نصف نیمه و بدخور. تا اینکه کسی نباشه و روستاهای دیگه حقشون رو بخورن. به فکر فرو رفتم و گفتم آره واقعا. شایدم فقط میخواستن گوشمالی به حشمت بدن. نگران نباش آبجی. خیالت راحت باشه. این ماجرا ختم به خیر بشه دیگه خبری نیست. دستم رو روی زانوش گذاشتم و گفتم ممنونم که تنهام نذاشتی. این حرفا چی؟ من زندگیمو از تو دارم آشتی. زنمو، بچه‌مو، خونه‌ای که توشم، زمینی که روش کار میکنم. همه چیز من از توه. گفتم خدا خواست که اون شب به آقام گفتم قرض کنه و تو رو ببره شهر. خدا رو شکر موندنی بودی و خدا تو رو برام نگه داشت. ممنونم آبجی. من میرم بیرون خبر بگیرم. بمونم تا خود صبح باید هندونه زیر بغل هم دیگه بذاریم. عباس رفت خبر بیاره. اما خبری نبود که نبود. حتی روز بعدش هم خبری نشد. به زور غذایی که عباس برام می آورد می‌خوردم و به سختی چند دقیقه استراحت می‌کردم. اما چه خوابی، چه استراحتی. همش کابوس بود و خوابای چپن در قیچی. تا اینکه یادمه نیمه‌های شب بود که در باز شد و من و عباس هر دو دویدیم توی حیاط. خسرو خان بود. خسته و کوفته با چشمایی که قرمزیش حتی زیر نور مهتابم به خوبی مشخص بود. عباس جلوتر رفت. خدا قوت خسرو خان. چی شد؟ پیداش کردم. اینو گفت و زانو زد. لباساش خیس بود و صدای گریه‌اش دل سنگ و آب میکرد. ترسون و لرزون رفتم نزدیکش و همونجا روبروش روی دو زانو نشستم. عمارت خلوت بود و فقط ما 3 نفر بودیم که توی حیاطش بود زده به هم نگاه میکردیم. با بغض گفتم زنده است. ناامید بودم و لحنم غم داشت. خسرو خان سرشو به سختی تکون داد و دوباره زد زیر گریه. پس چرا گریه میکنی؟ چون من کردم. چیو؟ من این عمارتو به این روز انداختم. با تعجب نگاش کردم. چرا این حرفو میزنید؟ گریه میکرد و جواب نمیداد. بازوشو گرفتم و تکونش دادم و گفتم آخه چرا حرف نمیزنید؟ اگه زنده است چرا گریه میکنید؟ عباس برو یه لیوان آب براشون بیار. عباس با تون کرد و با یه لیوان آب برگشت. و خسرو خان که بعد از خوردن آب کمی آرومتر شده بود شروع به صحبت کرد. تو همون سالایی که پری برای مدتی توی عمارت ما بود
من به خاطر سختگیریای پدرم همیشه توی اتاقم زندونی بودم و نمیدونستم که پری جاسوس تاجبانوه. واسه همینم از تمام زندگیمون براش تعریف کردم. از بیماری پدرم که هیچ کسی جز خانواده خودمون ازش خبر نداشت. تا اینکه از چه جور زنایی خوشش میاد. پریم یه جوری نشون میداد انگار عاشق منه. منم سن و سالی نداشتم. دل به دلش دادم و بعد از چند ماه که شکمش بالا اومد تازه فهمیدم که ازش رو دست خوردم. بعد از اونم من از عمارت دور شدم چون نمیتونستم تحمل کنم. از حرف و حدیثا متوجه شده بودم که پری با حشمت بوده. بعد از رفتنم تاجبانو دسیسه‌ای جور کرد تا پری رو اخراج کنه. من تو 15 سالگی خریتی کردم که تا الان داره دامنمو میسوزونه. با اینکه هضم حرفایی که در مورد مادرم میزد و البته که از همه اهل عمارتم شنیده بودم خیلی برام سخت بود و دنیا رو سرم خراب شده بود، اما گفتم خسرو خان اشکالی نداره، شما سنی نداشتید، به خدا ایرادی نداره، همه اشتباه میکنن، گذشته ها گذشته، دیگه ولش کنید. فقط همین نبود آشلی. بعد از چند سال که به عمارت برگشتم متوجه شدم که محسنم پا جای پای گیل خان گذاشته و میخواد راه و رسم اونو ادامه بده. واسه همین دل به دلش دادم تا اسم گیل خان زنده بمونه، چون همیشه سودای انتقام از حشمت تو سرم بود. اینو گفت و کمی سکوت کرد و بعد ادامه داد. حیف که زمانی که فهمیدم تو چطور دختری هستی دیگه دیر شده بود و من هیچ کاری از دستم بر نمی اومد. تنها کارم این بود که کمک کنم به خانواده‌ت و زیر پر و بالشون رو بگیرم تا شاید کمی این وجدان صاب مرده رو آروم کنم. با تعجب و گیج و منگی نگاش کردم. متوجه حرفاش نمی شدم. نیم نگاهی به هم انداخت و انگار متوجه سردرگمیم شد که گفت من بودم که با محسنم نقشه چیدم که تو زن حشمت بشی. تو تموم این سالها فکر می کردم دختر پری از حشمت بوده. واسه همینم حسابی ازش کینه به دل داشتم، چون فکر می کردم پری اونو به من ترجیح داده. خصوصا که ازدواج موفقی نداشتم و هیچ وقت عاشق زنم نبودم و همیشه حسرت پری به دلم بود. محسنم هم که انگیزش مشخص بود. اون سالها گاه و بیگاه حشمتو با خوروندن سم یه جا نشین میکرد تا یه وقت هوس زن گرفتن به سرش نزنه. البته که حشمت این کاره نبود. اون بیشتر از خانم بزرگ میترسید تا حشمتو زن بده تا پسری به دنیا بیاد و بشه جانشین حشمت. اما محسنم زنی نبود که اجازه بده دیگران براش تصمیم بگیرن و فقط شانس بچه دار شدن از حشمتو چند سال یه بار به خودش میداد تا آبستن بشه. بعد از هر سری هم که بچه به دنیا میومد و میفهمید دختره، دوباره حشمتو چیز خور میکرد تا کسی نتونه واسش زن بگیره. تا زمانی که من پیشنهاد تو رو دادم. اونم که زخ خورده یه پری بود و فکر میکرد حشمت با پری بهش خیانت کرده. با گرفتن تو برای حشمت هم میتونست روح پری رو آزار بده، هم میتونست از حشمت انتقام بگیره. تصور این که وقتی حشمت میفهمید تو دخترشی چه بلایی سرش میومد از هر چیزی برای محسنم شیرین تر بود. همینطور واسه من. از اون طرفم محسنم مطمئن بود که حشمت نمیتونه تو اون 1 سال از تو بچه دار بشه، به خاطر اینکه تو اون مدت نقشه داشت کم کم سم به خوردش بده و دوباره یه جا نشینش کنه. پس یه جورایی هم مطمئن بود تو آبستن نمیشی که احیانا پسری به دنیا بیاری تا بعدها جانشین و میراثخور حشمت بشه، هم دهن خانم بزرگ برای گرفتن زن برای حشمت شاید بسته میشد و دیگه فکر زن دومو از سرش بیرون میکرد. خلاصه که گرفتن تو یعنی دختر پری برای حشمت بهترین راه انتقام برای من و همینطور انتقام و به هدف رسیدن سنم بود. از شنیدن حرفاش دنیا روی سرم خراب شده بود و چشمام سیاهی میرفت. به زور خودم رو کنترل کردم و با صدای لرزونی نالیدم. یعنی زیر سر تو بود؟ یه جورایی آره. من نقشه رو کشیدم. اما محسنم هم بی‌شرف‌تر از اونی بود که اجراش نکنه. اومد و مو به مو اجراش کرد. گفتم آخه چرا منو قربانی کردید؟ اونم فقط به خاطر یه حدس. از کجا اینقدر مطمئن بودی؟ فقط یه حدس نبود. ما مطمئن بودیم. میدونی چیه آشتی؟ من فکر میکردم تو هم ذاتت عین مادرت خرابه. ولی وقتی اومدی عمارت تا برام کار کنی، اونجا بود که فهمیدم دلسوز و بیریایی و پشیمون شدم. ولی دیگه دیر شده بود و محسنم پاپس نمیکشید. واسه همینم من به جاش به خانواده‌ات کمک میکردم. گفتم که اینطور میخواستم عذاب وجدانم رو کم کنم. حتی جا و مکان براشون تو شهر فراهم کردم تا راحت باشن. گفتم کمک کردی؟ تو برای قاتل مادرم جا و مکان فراهم کردی. میفهمی؟ کلافه دستی به موهاش کشید و گفت سالها گذشته آشی. ول کن دیگه. چی رو ول کنم؟
تو چشمام زل زد و ادامه داد. پری بچه حسین تو شکمش بود. اون وقت برای پسرای این امارت دلبری و لبندی میکرد. اینا رو بکن تو کلت. ماها ساده بودیم که گولشو خوردیم. اون همه ما رو میبرد تا لب چشمه و تشنه برمیگردون. این ذات واقعی مادرت بود. کی میخوای بفهمی؟ هان؟ گفتم بسته دیگه. تو رو خدا اینطوری در مورد مادرم نگو. اینو گفتم. ولی تا آخر عمر نفهمیدم واقعا مادرم چطور زنی بود. اونطوری که من فکر میکردم یا اونطوری که آدمای امارت میگفتن. واسه همینم با صدای ضعیفی ادامه دادم. یعنی تمام این نقشه ها از طرف تو و محسنم بود. آشی، من تا آخرین لحظه مطمئن بودم تو دختر حشمتی. ببین چقدر این محسنم مرموز بود که حالا حتی بعد از مرگشم آدم نمیتونه بگی چی درسته چی غلط. محسنم تو تمام اون سالها میدونست من به پری علاقه داشتم و همیشه زیر گوشم میخوند که اگه حشمت نبود و پری رو آبستن نمیکرد شاید تو میتونستی به پری برسی. هرچند که الان وقتی فکر میکنم میبینم چقدر احمق و زود باور بودم. با غیظ گفتم خسرو خان، شما اون موقع کم سن و سال بودید. حتما زیاده از حد همه چیزو جدی گرفته بودید. تفلک مادرم 2 صبونه فقط برای شما می آورد و میبرد. همین. عاشقی در کار نبوده. پوزخندی زد تا منو به سخره بگیره و گفت یعنی من با 37 سال سن فرق اشوه و رفتار ساده رو نمیفهمم. رفتار پری پر از اشوه بود آشلی. پر از اشوه. جوابی نداشتم بدم. چون من که در گذشته ها نبودم که بتونم قاطع از مادرم دفاع کنم. واسه همین صحبت کردن در مورد مادرم و کنار گذاشتم و گفتم اون وقت فکر نکردی من اگه واقعا دختر حشمت خان بودم چی میشد؟ مگه بچه دار میشدم؟ اون وقت چی میشد؟ نه، مهم نبود. چون محسنم میگفت حشمت خان مشکل داره و از مردی افتاده. از این همه قساوت قلب و پستی دلم به درد اومده بود. پوزخند زدم و گفتم اما میبینید که این هر دوی شما بودید که در نهایت از حشمت خان بازی خوردید. سرشو تکون داد و گفت بد جور بازی خوردیم آشنی. بد جور. زیر لب گفتم با این حرفایی که میزنی پس خدا رو شکر که محسنم سقط شد و رفت زیر گل. خسرو سر پا ایستاد و گفت واقعا خدا رو شکر. بد کوفتی بود. شیطان باید پیشش درس پس میداد. گفتم حالا که حشمت سالمه دیگه هیچی مهم نیست. موسی به راه خود، عیسی به راه خود. برگرد و برو بذار فراموش بشه همه چیز. نه، میمونم تا به هوش بیاد. با وحشت گفتم به هوش بیاد؟ مگه بیهوشه؟ آره، تو جنگل نزدیک رودخونه پیداش کردیم. از ظاهرش مشخص بود که پاش حسابی آسیب دیده. واسه همین نتونسته بود شنا کنه و به سختی خودشو از رودخونه تا توی جنگل کشونده بود. چون میدونی که حشمت شناگر قهاریه و قاعدتاً اگه سالم بود نباید این اتفاق براش میافتاد و به راحتی میتونست با شنا کردن خودشو به روستای بعدی برسونه و از اونجا بره شهر. گفتم پس الان کجاست؟ بردن شهر. تو هم را بیافریم. عباس دوید دنبال اتومبیل و هر سه با هم به سمت شهر و بعدم مریض خونه راهی شدیم. همین که زنده بود خدا رو شکر می‌کردم و تموم راه آرزوم این بود فقط چشماشو باز کنه. خسرو خان که حالا کمی آرومتر شده بود به من رو کرد و گفت منو به خاطر کاری که باهات کردم ببخش. گفتم دلم میخواد فکر کنم تمامی حرفایی که زدید به خاطر خیالات خواب نوجوانیتون بوده و دسیسه های محسنم و شما فقط این وسط گول خورده بودید. خسرو خان نگام کرد و گفت به خدا همش همینطور بود. من فریب خوردم. محسنم منو مطمئن کرد که تو دختر پری از حشمتی. گفتم کمکاتون به آقا جان و خانواده‌شم تو ابد توی خاطرم میمونه. ما دیگه حسابی با هم نداریم گیله خان. تصفیه شد. لبخند زد و به عباس که جلو نشسته بود خیره شد و گفت انتقام من از حشمت باعث شد راه ما به جاهای باریکی بکشه. گفتم مهم اینه که آخرش همه خوشبختن. در نهایت اونی که بخواد بشه میشه. حالا چه گیله خان براش نقشه بکشه، چه این آشتیه هیچی نداره بیچاره. و به آسمون نگاه کردم. انگار آرومتر بود. انگار قلبم سبک شده بود و میتونستم راحت‌تر نفس بکشم. همین که حشمت زنده بود برای من کافی بود. همین. دیگه بازی کثیف خسرو و محسنم برام کم اهمیت ترین چیز روی زمین به نظر می رسید. وقتی رسیدیم به شهر و رفتیم مریض خونه، حشمت روی تخت خوابیده بود و کلی آدم دور و برش بودن. هی دارویی می زدم بهش و هی ما نگران و چشم انتظار به دستاشون نگاه می کردیم. تا اینکه بالاخره یه طبیب از اتاق خارج شد. خسرو خان جلو رفت. حالشون چطوره؟ خطر رفع شده.
ولی خب به خاطر شرایط سختی که داشتن نیاز دارن که چند روز اینجا بمونن. باید بهشون رسیدگی بشه. آسوده نفسی بیرون دادم و از ته قلبم خدا رو شکر کردم. عباس زیر بغلمو گرفت و گفت پاشو بریم خونه. یه لباسی عوض کن، یه چیزی بخور. چند روز غذا نخوردی آبجی. خسرو خان به ما اشاره کرد. من میمونم اینجا تا بیدار بشه. بیدار شد خبرتون میدم. گفتم نه، خودم هستم. همتون بریم. عباس دیگه کفری شد و سرم داد کشید. دیوونه شدی؟ با این وضعیت الان چند روزه نخوابیدی؟ هان؟ با ترس به راه رو نگاه کردم و گفتم نکنه مردم دوباره بیان. خسرو خان لبخند زد تا خیالم رو راحت کرده باشه و جوابمو داد. نگران نباش. طلسم گیل خان دیگه این سری واقعا شکست. گفتم خسرو خان. بله. شما از کارای محسنم و دختر جابجا کردناش خبر نداشتید؟ نه. سرشو به چپ و راست تکون داد و گفت یه جای غلطی کردم و هم دسته شدم تا حشمت آدم بشه. نتیجه شد اینی که میبینی. فکر میکردم حشمت بفهمه تو دختر پری هستی، اقرار میکنه تو دخترش بودی و ولت میکنه. اون وقت من میام و با دیدن عباس دیگه ادامه نداد و نفسشو پرهرس بیرون داد و گفت مهم اینه که الان همه خوشبختن. مگه نه آشتی؟ سرمو تکون دادم و هم میگفتم و همراه عباس راهی خونه شدم. بچه‌های حشمت تا شنیدن حالش خوبه دوتایی پریدن بغلم و من قول دادم تا یه روز ببرمشون دیدن پدرشون. خانم بزرگ که دوباره یه دستمال بزرگ به سرش بسته بود از جا بلند شد و منو تو بغلش گرفت. ممنون که از پسرم دست نکشیدی. متعجب از این که اینطور با هم مهربون شده بود گفتم خانم بزرگ، آشلی آدم پاپس کشیدن نیست. راستی طاووس کجاست؟ نمیبینمش. خانم بزرگ گردنش رو کج کرد و گفت دختره دیوونه تا فهمید چه مصیبتی سرمون اومده رفت. گفت اینجا نمیمونم. میخوام برم توی خونه دیگه کار کنم. خندیدم و گفتم چی شد؟ عروستون بود که. اخمشو خلیزتر کرد. فعلا یه عروس بیشتر ندارم. کیفم حسابی پوک بود. واسه همین لپشو کشیدم و گفتم دیگه تا ابد یه عروس دارید خانم بزرگ. فقط و فقط یه دونه. و وارد اتاقم شدم و بعد از مدت‌ها یه دل سیر خوابیدم. عباس تا آخرین روزای بستری بودن حشمت از کنار ما جم نخورد. کم کم با بیدار شدن حشمت ملاقات کننده هاش از روستا و شهر به مریض خونه هجوم آوردن. ریش سفیدا برای طلب حلالیت اومدن و ایران دخت و پوران دخت و بقیه فامیلا برای دیدن خود حشمت. اونقدر دوره شلوغ شد که اصلا جا برای من نبود. واسه همین صبر کردم تا خسروخان مرخصش کنه و اونو بیاره خونه. این اتفاق 1 ماه بعد از بستری کردنش افتاد. توی 7 ماه افتاده بودم و حسابی سنگین شده بودم. ولی هیچ چیزی باعث نشد که خودم تا دم در به استقبال شوهرم نرم. شوهری که حسابی تکیده و رنجور شده بود و صورت و موها شولیده بود. برای من البته این چیزا اصلا اهمیتی نداشت. تا دیدمش که دست به دست خسروخان وارد خونه میشه از شادی زدم زیر گریه. کلثوم اسفند میگردوند و مهوش خانم همراه بچه‌های خسرو و حشمت دورمونو گرفته بودن و ما فقط به هم نگاه میکردیم و این دلتنگی رو با دیدن صورت همدیگه برطرف میکردیم. خسروخان به خدمه گفت جای حشمتو توی اتاقی از طبقه پایین انداختن و وقتی همگی برای صرف نهار رفته بودن بالا موقعیت مناسب دیدم تا تنها کنار شوهرم بشینم. بشقاب غذامو بردم تو اتاق. حشمت با دیدنم به پهنای صورت خندید. سلام ملکه من. سلام عزیز دلم. شنیدم قوقا به پا کردی خانم. دست به شکمم بردم و گفتم نمیشد که از بابای بچم دست بکشم. میشد. علل حساب یه بوس ما میدی؟ معلومه. پس چی؟ دستمو دورش حلقه کردم و گونه‌شو بوسیدم. حشمتم پیشونیمو بوسید و گفت همیشه یه حسی بهم میگفت که خسرو نمرده. ولی جرأتشو نداشتم که بیام دنبالش. این شهامتو فقط تو داشتی. تو آشلی خانم. کاش که این بچه هم به تو بره. خودمو لوس کردم و گفتم چیش به من بره؟ خوشگلیاش، اخلاقش، این که هیچ وقت از چیزی که بهش ایمان داری دست نمیکشی. دوباره بوسیدمش و گفتم خسروخان از گذشته پشیمونه. به من گفت که هم دست ما سنم بوده. میگم تو هم زیاد بهش سخت نگیر. این مدت خیلی واسط زحمت کشیده. تازه وقتی هممون الان زندگی آرومی داریم چرا باید دوباره کدورتا رو شخم بزنیم؟ هان. دست راستشو روی چشمش گذاشت و گفت به روی چشمم. چشم. هرچی تو بگی خانم. بعدم گفت راستی این دختر طاووس کجاست؟ ندیدمش. دومشو چیدم رفت جای دیگه خودشو پهن کنه. دستمو فشار داد و خندید.
پس این مدت بچه‌ها رو خودت تنهایی نگه داشتی؟ حالا تنها هم که نه. روزای اول که طاووس بود، بعدش هم به بزرگترا یاد دادم مراقب کوچیکترا باشن. بچه‌ها یکم تربیت نیاز. در به صدا در اومد و حرف ما نیمه تموم موند. ایران دخت و پوران دخت اومده بودن دیدن پدرشون. بشقابمو گرفتم برم که ایران دخت صدام کرد. نرو آشلی. پوران دخت گفت آشلی اومدیم که ازت تشکر کنیم. ایران دخت با همون قیافه مغرور ادامه داد. ما زندگی پدرمونو مدیون توییم. لبخند زدم و با عشق به حشمت خسته و رنجورم نگاه کردم و گفتم پدر شما همه زندگی منه. تنها عشق واقعی که تا به حال تجربهش کردم. چرا باید ولش میکردم؟ هان. ایران دخت گفت تو هیچ وقت جای مادر ما رو نمیگیری. ولی دستمو بالا بردم و گفتم هیچ وقتم نمیخوام جای مادرتون رو بگیرم. ولی خوشحال میشم فکر کنید مثل یه دوست صمیمی میتونید روی من حساب کنید. هر دو لبخند به لب به پدرشون نگاه کردن و بالاخره بعد از مدت‌ها کشمکش اون گره کور از رابطه من با دخترای سنم باز شد. مدتی طول کشید تا خونه از رفت و آمدای مدام دوستا و آشناهای خسروخان خلوت بشه. منم کارم این بود که صبح دست حشمت خانو بگیرم و دوتایی تو حیاط بزرگ خونمون قدم بزنیم. کارگرای خونه تعدادشون زیادتر شده بود و همه چیز تو صلح و صفا قرار داشت. پا به ماه بودم و به سفارش اطرافیان از صبح تا غروب تو حیاط آروم آروم راه میرفتم تا زایمانم راحت‌تر بشه. حشمت صبح از خونه بیرون میرفت و معمولاً تا بیاد گاهی اوقات ظهر گاهی هم غروب میشد. یکی از همون روزا داشتم واسه خودم قدم میزدم که در به شدت کوبیده شد و پشت سرش حشمت با یه پسر بچه 2 ساله وارد شد. اومد نزدیکم و من پرسشگرانه به پشت سرش نگاه کردم تا بلکه چیزی دستگیرم بشه. سلام آشلی، امروز چطوری؟ سلام عزیزم، خوبم شکر. دردی چیزی نداری؟ یکم شکم هم سفت میشه دوباره ول میکنه ولی در کل خوبم. به این شازده پسر سلام کردی؟ و دستشو گرفت و تو هوا تکونش داد. رفتم نزدیک و نوازشش کردم و به صورتش خیره شدم. سلام به روی ماهت. این بچه یکیه حشمت. نترس، بچه یه غریبه نیست، میشناسیش. گفتم عجیبه، چطور میشناسمش اما تا الان ندیدمش؟ راستشیدم تو خیلی در حق من خانومی کردی. گفتم وقتشه که تو رو به این خواهرزاده گل و گلابت که برای به دنیا آمدنش حسابی تو زحمت افتادی برسونم. گفتم خواهرزاده؟ وای نگو، بچه یه صدیقه است. و با شادی دستام محکم به هم زدم. حشمت به در اشاره زد. تعارفشون کن بیان داخل. واقعا راست میگی؟ این پسر خوشگله بچه یه صدیقه است. دروغ هم چی؟ پسر صدیقه است دیگه. دستشو گرفتم و اومدم بلندش کنم که حشمت بچه رو کشید و گفت اه از این پهلوون بازی ها نداشتیم خانم. حرف حشمت تموم نشده سر و صدا از در اومد و من علاوه بر صدیقه و صابر خواهرای دیگه‌مو هم دیدم. حشمت آروم زیر گوشم زمزمه کرد آشلی، گذشته ها گذشته. هیچ کسی خانواده ی آدم نمیشه. اینا خانوادتن. شما از یه پدرید. اشکی که از دلتنگی بود سر خورد روی گونم و از دید حشمت دور نموند و آروم با زبون محلی زیر گوشم گفت تی بلا میسر، تی جان قربان، گریه نکنده. از لهجه‌اش خندم گرفت و گفتم ممنونم حشمت. صدیقه اولین کسی بود که به من رسید. دستشو برام باز کرد و به اندازه ماهایی که ندیده بودمش تو بغل هم گریه کردیم. با تک تک اعضای خانواده‌ام سلام و احوال پرسی کردم و به داخل دعوتشون کردم. آخر از همه عباس ایستاده بود با 2 جوون رعنا که حالا ریش و سیبیلاشون داشت جوونه میزد و با دستای سیاه و پینه بستشون این پا اون پا میکردن. بهشون تشر زدم و گفتم نکنه انتظار دارین من میام تا اونجا. آره. باقر اومد جلو و گفت نه آبجی، راستش و نتونست دیگه حرف بزنه. دل نازکترین بچه ی آقام باقر بود. واسه همینم بود که یهو زد زیر گریه و اشکش اشک منم در آورد. واسه همین گفتم خیلی خوب داداش، جان مادرت گریه نکن. غلام گفت آبجی یه نفر دیگه هم هست. کیه؟ به جای غلام عباس جواب داد ننه روشن. اومدن عیادت آقا. گفتم تعارفش کن بیا داخل. بفرمایی تو، دم در بده. باقر مثل سابقی تا منو میدید میپرید بغلم و صورتمو بوسید و دستشو دورم حلقه کرد. زیر گوشش گفتم الهی قربونت برم، دلم برات یه ذره شده بود کله سوخته. عباس گفت مردی شده واسه خودش، خاطرخواه پیدا کرده تو بازار. اوه دهنت هنوز بوی شیر میده.
بذاریشه در بیاد، بعد از این غلطو بکن. هر دو خندیدن و با ورود روشن همه یهو ساکت شدیم. اگرچه دلم ازش پر بود، اما نمیشد بچه‌هاشو خواهر برادر بدونم و خودشو از خودم برونم. هرچند ظاهری، اما با سر بهش سلام کردم و تعارفش کردم داخل. با ورود خواهر و برادران به خونمون حال منم بهتر شده بود. خونه پر از شادی بود و صدای پای حشمت که دنبال بچه‌ها میدوید لابلای باد پاییزی به گوشم میرسید. همه چیز برای من ایدئال تر از اونی بود که فکر کنم. احساس میکردم خوابم، یه خواب شیرین. آخه یادم نرفته بود که تا همین چند وقت پیش التماس میکردم تا خدا حتی ناقص و فلج حشمتو به من برگردونه. با صدای صدیقه به خودم اومدم و از افکار خوشایندم خارج شدم. حواست کجاست آبجی؟ غلامم پیرو حرف صدیقه گفت. خوش شدی آشلی. کجا رو نگاه میکنی؟ هیچی، همینجا. صدیقه اومد کنارم. میگم خیلی مونده؟ نه، همین امروز و فردا آبجی. روشن گفت. من میگم امشب یا فردا صبح. بدون اینکه بهش نگاه کنم گفتم فعلا یه نیمچه دردی میگیره و ول میکنه. صدیقه با ذوق گفت پس نزدیکی انشالله. اون شب روشن و بچه هاشو توی 2 تا از اتاقای عمارت جا دادیم و خودمون رفتیم بخوابیم که یه دفعه با احساس خیسی بین پاهام وحشت زده حشمتو صدا کردم. حشمت اما با آرامش گفت چیزی نیست عزیزم، الان میبرمت مریض خونه، اصلا نترس. گفتم اما مدام داره درد میاد سراغم، چی کار کنم؟ هیچی عزیزم، هیچی. صبر کن، الان میری. و دستمو گرفت و چند نفری رو صدا کرد تا کمک کنه. روشن و صدیقه با هم اومدن و ما همراه با حشمت سوار اتومبیل شدیم. دردم شدید ولی قابل تحمل بود. هی نفس میکشیدم و چنگ به دست صدیقه مینداختم. توی زایشگاه هم منو بردن داخل و بقیه رو راه ندادن. چند دقیقه بعد با یه فشار کوچیک پسرم به دنیا اومد. یه پسر سفید و بور که از من متولد شده بود. پسری که حاصل عشق خالص میون من و حشمت بود. عشقی که اولش فکر میکردم حرامه و محال بود، اما آخرش گرما بخش زندگیمون شد. بچه رو که بغلم دادن و لباسمو مرتب کردن، تازه حشمت اجازه پیدا کرد تا بیاد داخل. دیدن مرد زندگیم صحیح و سالم که لبخند به لب دم در ایستاده بود و به من و پسرمون نگاه میکرد برای من ته خوشبختی دنیا بود. خندیدم و اشک شوق ریختم و گفتم بالاخره آشلی مادر شد. حشمت جلوتر اومد، سرمو بوسید و گفت خیلی درد کشیدی عزیزم. نه خوب بود، بازم دلم بچه میخواد. یه دفعه با چنان صدای بلندی خندید و قهقه زد که از خندیدنش کیف کردم و منم به خنده اومدم. بابا دختر بذار ببرمت خونه بعد بگو. از رو نمیری؟ نه معلومه که نه. آشلی پا پس نمیکشه. اسمشو چی بذاری؟ تو بگو. منان چطوره؟ صبحان و منان عالیه. سرمو بوسید و بعد از اومدن پرستار از پیشم رفت. من و بچه رو یه روز همونجا نگه داشتن و صدیقه همراه همون. و توی همون یه روز من به این فکر میکردم که شاید اگه محسنم اومده بود شهر میتونستن نجاتش بدن و الان بالا سر بچه هاش بود. اما از اون طرف به این فکر میکردم که اگه زنده میمون من این زندگی رو نداشتم و مردم روستا و دخترای جوونشون تا روزی که اون زنده بود باید در خطر میبودن. بعد از مرخص شدن و برگشتن به خونه حشمت جشنی گرفت و 7 روز تموم محله رو غذا داد. 2 تا گوسفند قربونی کرد و بین نیازمندا پخش کرد و با من جوری رفتار میکرد انگار در تموم این دنیا فقط منم که بچه‌ای به دنیا آوردم و حالا نباید دست به سیاه و سفید بزنم. بالاخره خوشبختی به آشلی رو کرده بود و من قدردان تک تک لحظه هایی بودم که در کنار این مرد زندگی میکردم. بعد از تولد منان ما به روستا برگشتیم، اما بچه‌های حشمت خان و خانم بزرگ موندن و خانواده کوچیک ما برای رسیدگی به امور اهالی ده راهی روستا شد. شاید گفتنش درست نباشه، اما بعد از مرگ محسنم و آقا بزرگ انگار که نوری به همه جا تابیده باشه. اوضاع مردم بهتر شده بود. کشاورزی به نسبت قبل رونق داشت. کسی نبود زور بگه و محصولاتشون رو ببره. و از همه بالاتر این که ولی نعمتی مثل حشمت داشتن که برادروار کنار تک تکشون ایستاده بود. رفت و آمدای ما بین شهر و روستا ادامه داشتن تا وقتی که ایران 2 خوابستن شد و سایمان کرد. نمیخواستم بی مادری اذیتش کنه. یادمه 40 روز تموم آوردمش کنار خودمونو و بعد از رفتنش 2 روز، 1 روز بعد از 2 سالگی منان فهمیدم خودم دوباره آبستنم. این بارم پسری به دنیا آوردم شبیه به پدرش، اخمالود با چشمایی کشیده و سیاه به رنگ آسمون شب. اسم پسر کوچیکمون عمران شد و با خودش برامون برکت زیادی آورد.
روابط ما با خسروخان کم کم بهبود پیدا کرده بود و اگرچه رفت و آمد آنچنانی نداشتیم، ولی میدونستیم که به وقت مشکلات میتونیم روش حساب کنیم. به باقر و غلام کمک کردم تا برای خودشون حجره‌ای بزنن و اونا رو زیر پر و بالم گرفتم. عباس صاحب 4 فرزند دیگه شد و خوشبختی سهم قلب مهربون و بزرگش شد و هرگز نفهمید که پسر بزرگش از خسروه و منم هیچ وقت به روی پوران نیوردم که چطور تونست اون شب عروسی دختر نبودنشو از دید عباس پنهون کنه. اما هرچی که بود اصلا مهم نبود. مهم این بود که اون دختر نازنازی پا به پای برادرم کار کرد و ایستادگی کرد تا بتونن زندگیشونو بسازن. درسته حشمت خیلی بهشون کمک کرد، اما استقامت و تلاش اونا این کار نشدنی بود. روشن شب عروسی باقر کوچکترین پسرش خوابید و صبحش دیگه بیدار نشد و خانم بزرگم 2 سال بعد از روشن بر اثر کهولت سن دعوت حق و پذیرفت و به دیار باقی رفت. زندگی من و حشمت خانم 50 سال ادامه داشت. من و حشمت روی هم 9 تا بچه داشتیم. 3 تا از من، 6 تا از محسنم که همه رو تونستیم سر و سامون بدیم و عاقبت به خیریشون رو دیدیم. و در نهایت چند روز قبل از 51مین سالگرد ازدواجمون با مرگ همسر عزیزم اون سفر پرماجرا و شیرین به پایان رسید. سفری که امیدوارم هرچه زودتر در جهان دیگه دوباره با هم شروع کنیم. خسروخان هم حدود 7-8 سال بعد از حشمت به رحمت خدا رفت. بچه‌های اونم همه سر و سامون گرفته بودن. هیچ وقتم دیگه زن نگرفت و ازدواج نکرد. روزای آخر عمرش رو هم کنار شالی و شوهر و بچه‌هاش سپری می‌کرد. شالی هنوزم گهگداری به من سر میزنه و اون عشق و علاقه‌ای که تو بچگی نسبت به من داشت هنوزم تو دلش روشنه. تو دل منم همینطور. شب عروسیش هیچ وقت یادم نمیره که انگار شب عروسی دختر خودم بود. دیدنش توی لباس عروس اونقدری برام شیرین بود که انگار دختر خودم رو عروس کرده باشم. الان که سرگذشت منو میخونید، من 92 سال سن دارم و در کنار بچه‌هام، عروسا و داماده و بچه‌هاشون و همینطور نتیجه هام گذران عمر میکنم. اما لحظه شماری میکنم برای رفتن و رسیدن به حشمت خانم. اما یه بیت شعر از سعدی توی تموم این سالها همیشه پس ذهنم بوده و با خودم زمزمه میکردم: کسانی که بد را پسندیده اند، ندانم ز خوبی چه بد دیده اند. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.